Okay, so we have discussed the different properties of the table. Now let's discuss about keys. Says your key cheers. So key یک attribute است یا set of attributes است. says ما شما خواندیم که در relational data model وقتی ما شما دیتا استور میکنیم درباره یک entity type شما از tables استفاده میکنیم. در year data model ما شما به نام identifier یک attribute خوانده بودیم. says او را در year model ما شما identifier میگیم و در relational model ما شما او را key میگیم. says و identifier خوانده بودیم که identifier is used to differentiate between the different entity instances of an entity type. درست است؟ سو به خاطر differentiate کردن که یک entity instance از دیگه entity instance به خاطر این ما شما keys استفاده میکنیم. درست است؟ و کی یک attribute entity type می باشه. صحیح؟ که هر ریکارد یونیکلی ایدنتیفای میکنه. مثلا اگر ما شما students ریکارد داشته باشیم و ریکارد یک خاص student هم سرچ میکنیم، سو در این صورت ما شما باید یک اتریبیوت داشته باشیم که او اتریبیوت برای هر student تفاوت داشته باشه. صحیح؟ و مینلی او را ما شما آیدی میگیم. خب دیگه ای است که کیز به خاطر ریلیشنشیپس هم یوز میشن. یعنی ما شما در ایر دیتا مدل ریلیشنشیپس خواندیم. آن وقتی که در ریلیشنال مدل ما شما بین دو انتیتی تایپس یا بین دو ریلیشنز یا بین دو تیبلز ریلیشنشیپ جور میکنیم، سو وی ویل یوز کیز. صحیح؟ سو ما شما چی استفاده میکنیم؟ از کیز استفاده میکنیم. درست است؟ سو فهمیدن کیز که است یا شناختن کیز که است و ما شما مهم است. خب حالا ما شما مختلف نوع کیز داریم. تایپس آف کیز مختلف نوع است. سوپر کی است، پرایمری کی است، سکندری آلترنیت کی است و کاندیدیت کی است. یا کی دیگه هم است به نام فارن کی است. سو فارن کی هم اینجا اضافه میکنیم. درست است؟ خب حالا سیمپل اور کامپوزایت کی. سو سیمپل کی چی است و کامپوزایت کی چی است؟ سو سیمپل کی او کی را میگه که دو فقط یک اتریبیوت باشه. سو ما شما سیمپل کی میگیم. مثلا student ID، so this is a simple key. item number for example تذکره نمبر، ID card number، این تمام چی است؟ سیمپل کی. و کامپوزایت کی چی را میگه؟ وقتی که یک کی از دو یا بیشتر از دو اتریبیوت جور شوه، صحیح؟ او را ما شما چی میگیم؟ کامپوزایت کی میگیم. یعنی به خاطر ایدنتیفای کردن بعضی وقت ما شما ضرورت داریم که کامپوزایت کی داشته باشیم. یعنی با سینگل اتریبیوت ما شما یک انستنس ایدنتیفای کردن نمیتونیم. مثلا اینجا ببینید اگر ما مضامین ببینیم، صحیح؟ let's say این پروگرام است MCS ماستر. صحیح؟ this is also a program. this is MBA. this is BCS. صحیح؟ این نام سابجکت است یا کورس کود سابجکت است. این پروگرام کود است. صحیح؟ MCS. این مارکس است از هر سابجکت و این کردیت اورز هر سابجکت است. حالا اگر ما ببینیم که کردیت اورز DBS یا دیتابیس منیجمنت سیستم، صحیح؟ یا یک سابجکت است. هر چیزی که از DBS یک کود است از یک سابجکت. سو ما شما فرض میکنیم که دیتابیس منیجمنت سیستم. صحیح؟ این کود دیتابیس منیجمنت سیستم است. سو کردیت اورز ای چند است؟ اگر ما ببینیم، سو ببینید وقتی که ما DBS میگیم اینجا دو DBS وجود داره. لیتس اگر کردیت اورز فرق کنه، ما شما فکر میکنیم که اینجا دو کردیت است و اینجا سه کردیت است. لیت می اوپن د MS Paint و ما شما ایره دو کار میکنیم. فور اگزامپل ما اینجا یک تیبل داریم و دی تیبل ما شما کالمز داریم. صحیح؟ let's say this is program code. so ما نوشته کردیم PC. this is course code. so ما نوشته کردیم CC. دیگه چی بود؟ mark allocation. صحیح؟ so marks allocation و ای کردیت اورز شما CR نوشته میکنیم. درست است؟ حالا یک پروگرام است مثلا ماسترز آف کامپیوتر ساینس.
سایز MCS. let's say the course as DBS. ببینین بعضی کورسز در مختلف پروگرامز شاید سیم باشه ولی کردیتشان شاید فرق کنه. مثلا یک مضمون از DBS سایز و ایده MCS هم تدریس میشه و مارکس ای فار اگزامپل 100 است سایز و کردیت اور ای چند است فار اگزامپل ای 3 کردیت اور است. درست است؟ و فار اگزامپل یک پروگرام دیگه ما شما داریم MBA و فور اگزامپل اینجا هم یک کورس تدریس میشه DBS سایز مارکس ای هم 100 است ولی کردیت اور ای فرق میکنه ای 2 کردیت اور است. درست است؟ ولی ببین ما شما گفتیم که کی به خاطر یونیکلی ایدنتیفای کردن یک انستنس ریلیشن یا یک تاپل یک ریلیشن به خاطر او استفاده میشه. اگر ما ایره کی بگیریم پروگرام کد MCS سو ازی ما یک انستنس ایدنتیفای کردن نمیتونیم. مثلا اگر ما بگیم که ما مثلا میخوایم که ببینیم که کردیت اورز DBS چند است. سو ببینیم اگر کردیت اورز DBS میبینیم اینجا به ما اگر ایره بگیریم سو اینجا به ما 3 میده سایز. اگر پرایمری کی را بگیریم سایز سوری کی اگر ایره بگیریم ایدنتیفایر را بگیریم سو به ما 3 میده. سو ببینین اینجا باز به ما چی میده 2 میده یعنی فرق میکنه. به این معنی است که یونیکلی ایدنتیفای نمیشه سایز. در یک جای به ما 2 جواب میده در دیگه جای به ما چند جواب میده 3 جواب میده. از او خاطر بازی جا ما شما ضرورت داریم که کمپوزایت کی داشته باشیم. ایره هم در کی میگیریم و ایره هم در کی میگیریم. حالی ما گفته میتونیم که اگر پروگرام کد MCS باشه و کورس کد DBS باشه کردیت اورز او چند است و ببینین که این ریکارد یونیک شده آلی چند است 3 سایز. مثلا اگر ما بگیم که پروگرام کد MBA باشه و کورس کد DBS باشه کردیت اورز او چند است سو چند است 2 است سایز. یعنی یگان وقت ضرورت پیدا میشه که ما و شما کمپوزایت کی داشته باشیم و از توسط او یک ریکارد یونیکلی ایدنتیفای کنیم. درست است؟ So that is why we need composite key. خب now let's see که سوپر کی چیست. سوپر کی definitionش اگر شما اینجا ببینین از سوپر کی is a set of one or more attributes سایز. set یک attribute یا از زیاد attributes هست which taken collectively allow us to identify uniquely an entity instance و به ما شما اجازه میده که در یک ریلیشن در یک تیبل uniquely یک instance identify کنیم. این تعریف و تعریف کی یک رقم سایز. خب مثلا سوپر کی چی را میگه اینجا اگر let's say ما یک تیبل داشته باشیم درست است. for example we have some table ما یک تیبل درا میکنیم درست است و دی فار اگزامپل مختلف attributes داره یا مختلف column names داره سایز. let's say for example this is ID, this is name, this is address, this is age and this is for example cell phone number سایز. ببینین آلی اینجا اگر یک ریکارد باشه از توسط ای آی دی ما او ریکارد ایدنتیفای کرده میتونیم. مثلا آی دی یک است نام چی است علی ادرس کابل است ایج فار اگزامپل 20 و سل فون نمبرش اینی است فار اگزامپل یک نمبر است. درست است؟ سو ببینین از توسط آی دی مثلا تلفن نمبر آی دی نمبر یک چی است ببینین این یک انستنس چی میکنه ایدنتیفای میکنه. سو این چی است اینی نمبرش است فور اگزامپل. و مثلا اگر اینجا ما دیگر ریکارد داشته باشیم تو فور اگزامپل خان and for example is from Herat says 21 is his age and this is the telephone number right. so now this is a super key. این چی است سوپر کی است به خاطر که یونیکلی یک ریکارد ایدنتیفای میکنه. آلی در این تیبل اگر ما ببینیم ما چندین تا سوپر کیز جور کرده میتونیم. ببینین ما شما کمپوزایت کی را خواندیم اگر این دو اتریبیوتس ما یک جای کنیم از توسط این هم یک ریکارد ایدنتیفای کرده میتونیم. مثلا اگر ما بگیم اگر این را یک جای شوه که ایج نفری که آیدیش یک باشه و نامش علی باشه چند است
20. اگر بگیم که مثلا ایج یک نفره که نامش که آیدیش 2 باشه و نامش خان باشه چند است؟ 21. مثلا اینجا 3 داریم و این هم نام چی داره؟ خان داره. صحیح است؟ We, for example, he is from Logar and his age is 23 and this is his cell phone number. خب ببینید حالا اگر ما بگیم که ایج که اگر ما بگیم که ایج نفره که آیدیش 3 باشه چند است؟ سو ببینیم ما چند میگیم؟ 23. آیدنتیفای کردیم نه یونیکلی. خب اگر حالا مثلا ما بگیم که ایج نفره که نامش 3 باشه و آیدیش 3 باشه و نامش خان باشه چند است؟ ما باز گفتم میتونیم 23. ببینید اگر این دو اتریبیوتس یک جای هم شوه بازم به ما یونیکلی یک ریکارد آیدنتیفای میکنه و اگر تنها ما ای را بگوییم این هم یونیکلی آیدنتیفای میکنه. درست است؟ ببینید اگر مثلا ما آیدی را میگیریم صحیح است، این خو آیدنتیفای کرده میتونه. اینجا اگر تنها نام بگیریم، تنها نام یعنی این آیدی را نگیریم، صحیح است، این را کی نگیریم، ما میگیم که نام ما کی گرفتیم. ببینید حالا ما براتون میگیم ایج نفره که نامش خان باشه چند است. ببینید حالا ما یونیکلی آیدنتیفای کرده نمیتونیم. صحیح است؟ خانی هم است، خانی هم است. اینجا 21 است و اینجا چند است؟ 23. سو ببینید نیم تنها نیم یک کی نیست، این سوپر کی نیست. سو سوپر کی او کی را میگه یا او اتریبیوت میگه که او انستنس یک تیبل، انستنس یک ریلیشن یونیکلی آیدنتیفای کنه. سو در این صورت آیدی یک سوپر کی است به خاطر که ویلیو یک آیدی اتریبیوت میتونه که یک ریکارد در تیبل یونیکلی آیدنتیفای کنه. صحیح؟ سو اگر آل ما سوپر کیز اینجا نوشته کنیم براتون که در این تیبل سوپر کیز چی است. صحیح؟ سوپر کیز. سو آیدی یک سوپر کی است، از توسط ما یک ریکارد یونیکلی آیدنتیفای کرده میتونیم. صحیح؟ خب نیم سوپر کی نیست به خاطر که این یونیکلی ریکارد آیدنتیفای نمیکنه. خب اگر کمپوزایت کی باشه مثلا آیدی و نیم هر دو یک جای شوه، این سوپر کی است یا نیست؟ یس این سوپر کی است. صحیح؟ ببینید این هر دو که یک جای شوه یونیکلی آیدنتیفای میکنه. مثلا آیدی 2 باشه نام خان باشه 21 است، آیدی 3 باشه نام خان باشه چند است؟ 23. سو ببینید آیدی و نیم که یک جای شوه این هم چی میکنه؟ یونیکلی ریکارد آیدنتیفای میکنه. مثلا اگر این 3 اتریبیوتس یک جای شوه باز هم یونیکلی ریکارد آیدنتیفای میشه. سو به این معنی که آیدی و نیم و ادرس اگر این 3 اتریبیوتس یک جای شوه باز هم ریکارد آیدنتیفای میشه. سو ما چند تا سوپر کیز جور کردیم؟ یک ایس، یک ایس و یک این ایس. 3 تا سوپر کیز. سو maybe we have more super keys. صحیح؟ از ساید از کی سوپر کیز که از یک زیاد باشه. سو a key an attribute or set of attributes which uniquely identify an instance in the relation or an instance in the table we call it a super key. صحیح؟ اگر او یک اتریبیوت باشه یا کمپوزایت اتریبیوت باشه، سیمپل کی باشه یا کمپوزایت کی باشه، خب کار چی کنه که یونیکلی یک ریکارد، یونیکلی یک انستنس، یونیکلی یک تبل دا تیبل آیدنتیفای کنه. او را ما چی میگیم؟ سوپر کی میگیم. درست است؟ سو این تعریف سوپر کی بود. درست است؟ خب حالا ما شما یکی دیگه داریم اینجا و این کی به نام چی است؟ سو ببینین اینجا student ID یک سوپر کی است به خاطر که اگر ما اینجا نام میگیریم یا مثلا ادرس کی میگیریم یا کلاس نیم کی میگیریم این به ما یونیکلی آیدنتیفای نمیکنه. مثلا ما میگیم که نام یک محصول که لیتس ما ایره کی گرفتیم کلاس نیم، نام یک محصول که کلاس نیمش MCS باشه چی است؟ سو ما گفته میتونیم که سهیل دارم است و طاهره اجازم است. درست است؟ سو ببینین که اینجا یعنی چی است؟ یعنی ایره ما کی گرفتیم خو این یونیکلی ریکارد آیدنتیفای نکرد. اینجا هم MCS آمده و اینجا هم MCS آمده.
سو ای سوپر کی نیست. اگر آیدی را بگیریم ای تمام چی است یونیک می باشه. سو this is سوپر کی. we it can uniquely identify uniquely مشخص میکنه یک ریکارد در یک تیبل. صحیح. سو هر او اتریبیوت که در یک تیبل یک ریکارد مشخص میکنه، جدا میکنه از دیگر ریکاردز، دیستینکت میکنه، صحیح، فرقشان میکنه، او را ما شما چی میگیم؟ سوپر کی میگیم. درست است؟ So now let's say what is candidate key. A candidate key is the super key that does not contain extra attribute. It might have more than one attribute that uniquely identifies an entity. So candidate key چی است؟ یکی است که او سوپر کی باشه خو extra attributes ده او نباشه. یکی است که سوپر کی باشه یعنی یونیکلی ریکاردز آیدنتیفای کنه ولی اکسترا اتریبیوتس تو او نباشه. فور ایگزامپل this is ID. ای چی است؟ یک سوپر کی است. از توسط ای ما آیدنتیفای کرده میتونیم یک خاص ریکارد. ای هم سوپر کی است یا نیست؟ است. صحیح؟ و ای هم سوپر کی است. ببینین ده ای اکسترا ریکارد ده ای اکسترا اتریبیوتس وجود داره یا نداره؟ بله وجود داره. ببینید اکسترا اتریبیوت به این معنی که بدون نام هم ما یک کی داریم که از توسط او یونیکلی یک ریکارد آیدنتیفای میکنیم. گپم میفهمین؟ ما ریپیت میکنیم. سوپر کی هر او کی که از توسط او ما یونیکلی یک ریکارد آیدنتیفای میکنیم او را ما سوپر کی گفته میتونیم. و سوپر کی میشه که کامپوزایت باشه. صحیح؟ فقط یونیکلی آیدنتیفای کنه. ولی کاندیدیت کی است؟ یک کاندیدیت کی یک سوپر کی است. کاندیدیت کی یک سوپر کی است. یعنی کاندیدیت کی هم میتونه که یک ریکارد یونیکلی آیدنتیفای کنه ولی شرط ای چیست که کاندیدیت کی باید اکسترا اتریبیوت نداشته باشه. ببینین آیدی سوپر کی است، از توسط ای ما یک ریکارد یونیکلی آیدنتیفای میکنیم. آیدی و نام کی یک جای شوه سوپر یعنی کامپوزایت کی از جور شوه، از توسط ای هم ما یونیکلی ریکارد آیدنتیفای کرده میتونیم. درست است؟ ای دوم سوپر کی شد. سیوم سوپر کی است که آیدی نیم و ادرس اگر یک جای شوه ای هم یونیکلی ریکارد آیدنتیفای کرده میتونه. سو ببینین آلی ای اکسترا اتریبیوت نداره و سوپر کی است. سو به این معنی که ای کاندیدیت کی است. ای سوپر کی است ولی ای جا اکسترا اتریبیوت داره. بدون ای هم یونیکلی یعنی تنها ای اتریبیوت یونیکلی ریکارد آیدنتیفای کرده میتونه خب ای اکسترا. سو this is not a candidate key. ای هم اکسترا اتریبیوت داره. سو this is not a candidate key. کاندیدیت کی او سوپر کی است که او اکسترا اتریبیوتس نداشته باشه. سو ببینین ای اکسترا اتریبیوت داره، ای کاندیدیت کی نیست. سوپر کی است، یونیکلی ریکارد آیدنتیفای میکنه ولی کاندیدیت کی نیست. با این معنی که د کاندیدیت کی باید این رقم کی باشه که او ریکارد یونیکلی آیدنتیفای هم کنه و بدون اکسترا اتریبیوت یعنی دو اکسترا اتریبیوت شامل نباشه. ای ریکارد یونیکلی آیدنتیفای میکنه هیچ اکسترا اتریبیوت نداره. ای ریکارد یونیکلی آیدنتیفای میکنه نیم اکسترا اتریبیوت داره. از توسط آیدی هم ما میتونیم که یک ریکارد یونیکلی آیدنتیفای کنیم ولی اینجا نیم یک اکسترا اتریبیوت آمده. سو ای کاندیدیت کی نیست. به می ترتیب ای هم کاندیدیت کی نیست. صحیح؟ خب حالا میم یک کی دیگه است به نام primary key. A primary key is the main candidate key from the possible set of candidate keys that is most suitable for entity identification. None of its attributes can have null values. It may be a single key or a composite key and cannot be duplicated. این خصوصیات primary keys. حالا ما شاید چندین candidate keys داشته باشیم در یک تیبل. ببینید من یک اگزامپل براتون میدم. For example یک تیبل است. صحیح؟ و ای تیبل از student است. صحیح؟ ای تیبل از کی است؟ از student. یک تیبل ما شما داریم اینجا. خب ای student let's say for example یک attribute داره تذکره ID. صحیح؟ یک اینجا مثلا دیگر attribute داره با نام رول نمبر. صحیح؟ رول نمبر. یه مثلا اینجا یک نیم داره و اینجا چی داره؟ for example class داره.
صحیح است. خب اینجا مثلا تذکره آیدی است 1 2 3 4 رول نمبر 1 است نیم چی است علی کلاس BCS درست است. تذکره آیدی 2 5 6 9 رول نمبر 2 Sarah and she is also from BCS صحیح. یک تذکره آیدی دیگه یک مثلا اینجا یک دیگه رول نمبر و یک دیگه نام و یک دیگه پروگرام مثلا MBA درست است. خب حالا ببینین دی اگر ما شما سوپر کیز تلاش کنیم سو TID یک سوپر کی است به خاطر که از توسط تذکره آیدی ببینین یونیک است. چی است یونیک؟ این یک سوپر کی است. صحیح. سو ما شما اینجا سوپر کیز فایند میکنیم SK سوپر کیز صحیح. این سوپر کیز. رول نمبر یک سوپر کی است به خاطر که رول نمبر هر محصول چی میکنه فرق میکنه. صحیح. خب TID و رول نمبر که یک جای شوه یعنی کمپوزیت کی اگر ما داشته باشیم هر دو چی است سوپر کی است. درست است. به همین ترتیب رول نمبر و نیم یا TID و نیم یکی یک جای شوه بازم یک سوپر کی. ما شما این سه سوپر کیز داشت جور کردیم. درست است. خب حالا ما شما میم کاندیدیت کی میبینیم. کاندیدیت کی صحیح. کاندیدیت کی دی چی است ببینین ما شما گفتیم که کاندیدیت کی یک سوپر کی باید باشه یعنی اگر ما کاندیدیت کی میبینیم این باید از این لیست ما باید بگیریم و اکسترا اتریبیوت نداشته باشه. ببینین این اکسترا اتریبیوت داره نداره یک سینگل اتریبیوت. صحیح. و از توسط این ما یونیکلی یک ریکارد آیدنتیفای میکنیم. سو ما میگیم که TID چی است یک کاندیدیت کی است. درست است. خب این اکسترا اتریبیوت داره نداره سو ما میگیم که رول نمبر هم چی است یک کاندیدیت کی است. درست است. و این اکسترا اتریبیوت داره بله داره سو این کاندیدیت کی نیست. درست است. خب حالا پرایمری کی چی است. پرایمری کی چی است یعنی پرایمری کی یک کاندیدیت کی است. پرایمری کی چی است کاندیدیت کی یعنی ما اگر چندین کاندیدیت کیز داشته باشیم از او فقط ما باید یک پرایمری کی داشته باشیم. سو ببینید یا ما TID را پرایمری کی میگیریم یا چی را میگیریم رول نمبر. هر دو را گرفته نمیتونیم. میشه یعنی پرایمری کی از چندین اتریبیوت جور شده باشه ولی در یک وقت در یک تیبل دو تا پرایمری کیز نمی باشه که ما بگیم که TID را هم ما پرایمری کی میگیریم و رول نمبر هم ما چی میگیریم پرایمری کی. نو it is wrong. پرایمری کی باید چند باشه یک باشه. کاندیدیت کیز مختلف شده میتونه و سوپر کیز هم مختلف شده میتونه ولی پرایمری کی در تیبل باید یک باشه. و امی مین کاندیدیت کی است یعنی در یک تیبل ما شما یک پرایمری کی می داشته باشیم. صحیح. و به خاطر چی استفاده میشه به خاطر یونیکلی آیدنتیفای کردن یعنی به خاطر یونیکلی آیدنتیفای کردن یک ریکورد یا یک اینستنس. صحیح. و این نل ویلیوز دایی ما شما داده نمیدانیم یعنی ویلیوی پرایمری کی هیچ وقت نل شده نمیدانه. این شاید یک اتریبیوت باشه یا از چندین اتریبیوت جور شده. مثلا اگر اینجا ما ببینیم the example so program code و course code now this is the primary key this is primary key است. از توسط این ما یونیکلی ریکورد آیدنتیفای کرده میتونیم. MCS DBS صحیح. so this is 3 credit hours. MCS DBS this is 3 credit hours. صحیح. سوی رقم so پرایمری کی میشه که سیمپل کی باشه میشه که چی باشه کمپوزیت کی باشه. درست است. و نل ویلیوز باید نباشه و دوپلیکیت ویلیوز هم این قبول نمیکنه. مثلا اگر اینجا ما بگیم یک دیگر ریکارد اینسرت میکنیم 1 2 3 4 سو ببینید این را ما پرایمری کی گرفتیم این را ما چی گرفتیم پرایمری کی. وقتی که پرایمری کی گرفتیم ای 1 2 3 ای 4 اینجا ریکارد شد تکرار شده. سو وقتی که این چیز ما و شما در باز در تیبل عملی وقتی که کار میکنیم این به ما شما اجازه نمیده میگه که ای کی این رقم ریکارد آلردی وجود داره. سو فایده ای پرایمری کیز ای است که ای جلوگیری از دوپلیکیشن میکنه. یک ریکارد ما دوباره با امو اتریبیوتس یا با امو پرایمری کی اگین انسرت کرده نمیتونیم. صحیح. و این پرایمری کی باز در ریلیشنشیپس هم زیاد به درد میخوره. وقتی که ما شما بین دیفرنت تیبلز ریلیشنشیپس جور میکنیم صحیح در او هم زیاد استفاده میشه و انشالله باز امو وقت دیره میخوانیم که چطور ریلیشنشیپس دی جور میشه. صحیح. و الټرنیت کی چیسته یکی که او
از پرایمری کی سلکت نشده باشه. مثلا ببینین ناو alternate کی، ببینین اینجا ما چند تا کاندیدیت کی داشتیم؟ دوتا. یکیش چی گرفتیم؟ پرایمری کی. ای دیگهش چی میگه؟ alternate کی میگه. صحیح؟ یعنی alternate کی یک کاندیدیت کی است که او پرایمری کی گرفته نشده باشه. سو اگر تی ای دی پرایمری کی شد، ای دیگهش چی میشه؟ alternate کی میشه. ولی در ریلیشن یا در تیبل ما شما فقط ای کی را یوز میکنیم. پرایمری کی ای دیگه کیز یوز نمی کنیم. صحیح؟ سو ما شما در تیبل فقط و فقط چی می داشته باشیم؟ پرایمری کی یا فارن کی. خب alternate کی هم ما شما دیفاین کردیم. اینجا یک اکسرسایز است که دیفاین اتریبیوتس اف the entity types، یعنی به این entity types شما اتریبیوتس نوشته کنین، برای تیبلز جور کنین. صحیح؟ که درباره کار مثلا اگر شما یک انفارمیشن استور میکنین، سو کدام اتریبیوت شما باید داشته باشین. صحیح؟ درباره بوک، درباره یک مووی. صحیح؟ درا دیم گرافیکلی. صحیح؟ بعد از اون یعنی اول انتیتی تایپش جور کنین، قسمی که ما شما ای آر دیتا مدل جور کردیم. بعد از اون هر ای آر دیتا مدل شما کنورت کنین به ریلیشنل دیتا مدل، یعنی به او تیبلز جور کنین و دو آیدنتیفای کنین امی کیزه که ما شما خواندیم که سوپر کی کدام کیز است و کاندیدیت کیز کدام کیز است و پرایمری کیز کی کدام کیز است و صحیح و الټرنیت کیز چی است. سو ای سه انتیتی تایپس است برای شما ریلیشن جور کنین، باید او کیز دیفاین کنین. یک کی مانده به نام فارن کی و وقتی که ما شما در تیبلز ریلیشنشیپس جور میکنیم، وقت ما براتون میگیم که فارن کی چی است و چه رقم جور میشه. درست است؟ So we will see it in some other lecture. صحیح؟ و اگر در این لکچر کدام سوال داشتین you're most welcome.